شخصی است که اولین یار پیغمبر است، شخصی است که خسور پیغمبری خداست، شخصی است که اولین نفر از امت پیغمبر وارد جنت می شود، شخصی است که تمام دروازه های جنت ابوبکر فریاد می زنند. همین ابوبکر چی گفتند؟ گفتند پروردگارا، کاش که مرا تو یک درخت می آفریدی، کاش که مرا تو به یک درخت مبدل می گردانیدی. این درخت خشک می شد، این درخت می پوسید، لیکن ابوبکر نمی کردی. پروردگارا، تو مرا به یک علف بیابان مبدل می گردانیدی تا که یک حیوان مرا می چرید، لیکن ابوبکر نمی کردی. روز در یک باغ حضرت چشمش به یک پرنده رسید، به سوی پرنده خطاب کرد، گفت خدایا، گفت کاش که ابوبکر را به همین پرنده مبدل می گردانیدی، زیرا وی می پرد می خرد، فردای قیامت حساب بالاش نیست. لیکن ابوبکر حیاتی که می گذراند باز یکایک در نزد خدا همه اینا جواب می گوید. ایمان بینید، این است محبت اسلام، این است محبت به پیغمبر خدا داشتن. ترس خدا معنایی را دارد که محبتی به پیغمبر داری، تو محبتی بر خدا داری. تو همین ابوبکر صدیق روز با ربیعه اسلمی روپرو شدند که ربیعه اسلمی در قدر و در منزلت از ابوبکر پس بود. ابوبکر یک گپ ناخوبه با ربیعه گفتند، شاید ناخوبم نبود، لیکن دل ربیعه میگه رنجید. وقتی چهره ربیعه را ابوبکر دید که نالان است، ناخوب است، گفت ربیعه، گفت از این گپی من تو نالان شدی، گفت ملال شدی، بر من یک سخن بگو که تا که بر همین سخن من برابر شود، تا که فردای قیامت بالای من تو دعوا نکنی. ربیعه اگر گفت اون سخن تکرار نمیکنی، مثل سخن خودم آن چیزی که بر تو گفتم او را بر من تکرار کن، تا که بالای من روز قیامت دعوا نکنی. ربیعه میگه سکوت کردم. حضرت ابوبکر نزد پیغمبر دویده آمدند، گفتم پیغمبر خدا، من امروز ربیعه را یک سخنی گفتم ناخوش شد، میخواهم که یک جواب از او بگیرم تا که در با یک دیگر برابر شویم، روز قیامت بالای من یگان دعوایی نداشته باشد. ربیعه هم نزد پیغمبر دعوت شد. ربیعه گفت پیغمبر خدا، من منزلت ابوبکر میدانم، اگر آن سخن ابوبکر بر من گفت، من وی را به ابوبکر تکرار میکردم و ابوبکر از من ملال میشد، هر آینه محمد هم از من ملال میشد. اگر محمد از من ملال میشد، خدای محمد از من ملال میشد. از این خاطر آن سخنی که من به ابوبکر میگویم هر آینه ربیعه هلاک میشود. رسول اکرم چی گفتن؟ گفتن راست گفتی ربیعه، بلکه بگو که خدای تو ای ابوبکر تو را عفو کند، انا همین از جواب تو. چه عبادت های ایشان. حضرت زبیر خدا رحمت و مغفرتشان کند، شاگرد ابوبکر بودند، نماز را از ابوبکر یاد گرفتند. روزه میگه در خانه نماز میخواند. مقایسه کنین این تمثیل، این مثال هایی که من میارم به همین عمل های حاضرتان شما هم امت محمد هستین، برابر کنین. اگر شما امروز 10 نفر اگر آزار بتین، کسی از شما از اونها بخشش نمیطلبد، بلکه خرسند میشوید. لیکن ابوبکر دوید نزد پیغمبر خدا بخشش طلب کرده. امروز سالها 5 ساله ها با یک دیگر قاری هستیم، هر دو نمازخوان هستیم، هر دو در نماز جماعت هستیم. کجاست نشانه امتی؟ عبادت حضرت زبیر میگد نماز میخواند، و ناگاه از فرش خانه میگد یک مار بر زمین افتی، و فرزند زبیر میگد در پهلوش خواب بود، آمد میگد در همون میان کودک پیچید. مادرش زنی زبیر میگد دوید،
فرزند را از این ماری قتال خالی گردانید. داد و فریاد زدن همگی فرزندها. حضرت زبیر میگد وقتی که سلام داد و طرفی میگد همان عائله‌اش گفت در حالت نماز چه غوغایی در پهلوی من بود. عائله‌اش گفت خدا تو را رحمت کند، قریب بود که یک مار گفت فرزندی تو را به هلاکت برساند، تو در حالت نماز آیا ندیدی؟ گفت خدا تو را رحمت کند، وقتی من در نماز داخل می شوم ای مادر فرزندی من در حالت خود نیستم دیگر. نماز وقتی من حالت من، حش من، خاطر من طرف فرزند شود، طرف آواز شما شود، پس این چگونه بین خدا و بین بنده راز می شود؟ این عبادت های اونها بود. این محبتی به پیغمبر خداست، این محبتی بر خداست. اینا باید همه ما و شما، این همه ما و شما باید که برای خودمان یک سرمشق تیار کنیم. الحال میخواهم خیلی یک وقتی کوتاه داریم برای همین وقتی کوتاهمان خیلی سوالهای زیاد در پیش دارم که خیلی مهم هستند و این برادرای ما و شما سوال کردند. میخواهم همین جوابی سوالها را بر شما میگردانم و جمعه دیگر خدا خواسته باشد در باب حضرت امام ابو حنیفه و پیدایش او و علم او و پیروای او انشاءالله صحبت میکنیم. زیرا چندین سوالها و تکلیفها در باب همین است که داملا در باب ابو حنیفه با ما صحبت کنیم که تا که همین پیشوای خودمانه، همین عالم برجسته را، همین مفسر و محدث ما بشناسیم که کیست، از کجاست. جمعه که سوال جواب داشتیم در سوالی آمدیم که یک برادر سوال کرده بودند: السلام علیکم ای داملایی که فخر ما هستی، از جواب سوال هایی که پر از آیت و حدیث و شعر عبارت است قناعتمند می شویم. داملا من در منت یک رفیقم گرفتار شدم که چند وقت پیش به من چند سوم داد. از آزار بسیار آخر سوم یافته او را دادم. آیا حال منت کن چه هست و من چگونه رفتار کردم؟ خداوند در قرآن میگوید، یعنی یک برادر از یک برادر یاردم کرده است یک رفیقش را و بعد یاردم کردن باز منت گذاشته است، آزار داده است، یعنی پولی من بود و سومی من بود و من بر تو دادم و دیگر طریقهای منت کردن بالای این برادر روا دیده است و این آخر مجبور شده است که از کسی سوم بیابد آن مقداری که یاردم کرده بود و برده واپس در دست این رفیقش دهد. آیا این چی می شود؟ گفته در باب همین منت خداوند در قرآن می گوید و ما یوق شح نفسی فاولئک هم المفلحون. صدق الله العظیم. کدام از بندگان من اگر دست سخاوت دارند، دست یاری دارند، خوش به حالشان که روز قیامت از عذاب من نجات می‌یابند. کدام شما اگر دست جوانمردی دارین، دست سخیگی دارین، دست برادرتون گیرید، دست همسایتون گیرید، دست خواهر و مادر و پدرتون گیرید، انشاءالله خداوند به شما گفته ایستاده است فاولئک هم المفلحون. این جماعه جوانمردها و این جماعت سخاوتمندها روز قیامت از عذاب خدا نجات می‌یابند.
حضرت مولوی هم میگوید به یک قول به یک احسان 700 عوض بخشد خدا از فضل بی حد. یک سومتی خداوند 700 سوم در نامه اعمال تو می نویسش. لیکن در قرآن سوره بقره خدا چی میگوید؟ استعیذ بالله ولا تبطلوا صدقاتکم بالمن والعذا. شما ای بندگان من وقتی که خیر میکنید، احسان میکنید، یاردم میکنید، بعد یاردم و بعد خیر و سخاوتتان چیکار کنید؟ منت نکنید و آزار ندهید کسی را. حضرت ابو ذر غفاری چی میگوید؟ میگوید از پیغمبر خدا شنیدم که پیغمبر گفتند ثلاثه لا یکلمهم الله یوم القیامت ولا ینظر الیهم ولا یزکیهم ولهم عذاب علیم. پیغمبر خدا گفتند 3 طایفه هست که اونها از نظر رحمت خداوند روز قیامت محروم هستند. خداوند این 3 طایفه را عذاب میکند. خداوند به این 3 طایفه در روز قیامت سخن نمیگوید. قال 3 مرات. ابوذر غفاری میگوید همین پیغمبر 3 بار گشته و برگشته گفتند. حضرت ابوذر چی گفتند؟ خاب و خسروا. خار شد، ذلیل شد آن کسی که در این 3 طایفه داخل می شود. زیرا پیغمبر گشته و برگشته می گویند که این 3 طایفه در لعنت خدا گرفتار هستند، عذاب خدا در گرفتار هستند. اینا کی هستند؟ یکم المسبل. پیغمبر گفتند کسی که اگر پاچه همین ایزارش، پاچه بروکش از بجلک پاش پایان باشد، اگر همین بجول پای ما و شما نتابد، اینها را پیغمبر خدا گفتند یک طایفش انا همین است. برای چی در بعض نمازها پاچه ها را قطع میکنند؟ مقصد از همین است. لیکن محدثان میگویند که اگر آدم پاچش اگرچه کشال هم که باشد، با همین پاچه کشالش تکبری نداشته باشد، فخر نداشته باشد، باکی ندارد. دویم کی هست؟ والمنان. دویم گروهی که در عذاب خدا گرفتار هستند روز قیامت کسی هست که در صدقات دادگیش منت میکند که من پولی من بود که تو راحت کردی، پولی من نمیشد تو از این بحران نمی برآمدی، حیف شد که من همون پول بر تو دادم و دیگر منت هایی که میگذارند. سوم شاه حضرت چی گفتند؟ والمنفق سلعته بالحلیف الکاذب. کدام آدمی که سوداگر است برای آنی که مالش سودا شود قسم دروغ میخورد، این هم در همین 3 طایفه داخل می شود. دروغ قسم میخورد که همین مال من بهترین مال است، در اصل بهترین مال نیست. مال من از تمام مال بازار فرق کننده است، قسم میخورد، لیکن همچنان نیست. این هم در همین 3 طایفه داخل می شود. حضرت جامی هم بسیار یک درباره منت کنا بسیار یک نظم شیرینی دارند. میگوید با دندان رخنه در پولاد کردن. ببین در پولاد دندان آدم نمیگذرند، لیکن همین با دندان در پولاد گرفتن من بر عهده میگیرم. گفتند با دندان رخنه در پولاد کردن، با ناخن راه در خارا بریدن، فرو رفتن به آتشدان نگونسار، با پیلکی دیده آتش پاره چیدن، با فرقی سر نهادن 100 شتربار، ز مشرق جانب مغرب دویدن، بس بر جامع آسان تر نماید که باری منتی دونان کشیدن. حضرت گفتند این برای من آسان است، 100 شتربار بالای سر میکنم، از مشرق تا به مغرب میدوم، با دندانم در پولاد رخنه میکنم، با ناخونهام را در خارا میبرم، با آتشدان با سر میپرتام،
با پلکی همین چشمم آتش پاره میچینم، لکن بار منت دونان نمیکشم. السلام علیکم بابای حاجی، التماس به ما فهمانده دهید که همه انسان ها به دوزخ برده میشوند یا نه؟ سوره مریم را ما خواندیم ولی آنقدر مضمون آن را نفهمیدیم. رحمت کلام. این برادر سوره مریم را خواندند، آیت 72 است که خداوند در سوره مریم چی میگوید؟ و این منکم الا واردها کان علی ربک حتما مقضیه ثم ننجی الذین اتقوا و نذر الظالمین فیها جثیه. خدا در این آیت کریمه وارد شدن دوزخ را نمیگوید. این برادر در اونجا فکر کرده است که تمام مردم وارد دوزخ میشن، بلکه خدا میگوید بر من یک امر حتمی هست که همه شما را از بالای پول صراط میگذرانم. تمام بندگان، خواه صالح و خواه غیر صالح، همه شما از بالای پول صراط میگذرید. پول صراط را پیغمبر خدا صفات کردند، لغزش دارد، میلغزاند، خار دارد، از زیرش ملائکه های هست که به سوی شما هرچی حواله میکنند. لکن در دوام آیت خداوند گفت ثم ننجی الذین اتقوا. لکن کسانی که در دنیا خدا ترس بودند، کسانی که ایمان اساسی و صدقی داشتند، اینها از پول صراط با آسانی میگذرند. لکن ظالم ها و بی خداها را به زانو می افتانیم و در دوزخ می پرتاییم. این معنای این آیت معنای این دارد که از بالای پول صراط هر کدام ما و شما گذر میکنیم. خوش به حال همون بنده ای که پول صراط را به آسانی میگذرند. برای پول صراط گذشتن پیغمبر خدا گفتند کسانی هستند که تمام بدنشون روشنی میکند پیش را، کسانی هستند که نیمی بدنشون روشنی میکند پیش پاشون، کسانی هستند که حتی در همین نوک چلیپهای پاشون کمی روشنی دارند که اینها خیلی آدم‌های بودند که عملهای کم داشتند. از این خاطر اینهاش گفت از پول صراط میغلطند. لیکن کسانی که تمام وجودشان نورانی است، اونا کسانی هستند که در همین مسجد ما و شما نشستند. کسانی هستند که محب جمعه هستند، محب 5 وقته هستند، محب خدا و پیغمبر هستند. اینها تمام بدنشان روشنی میکنند مثل همین چراغایی که در اطراف ما و شماست و با آسانی انشاءالله از خدای خود باوری داریم و امید داریم که ما و شما گذر میکنیم. السلام علیکم ادام الله برادر عزیزم. اگر شما با آن کسی که با شما دشنام نویسانده بود روپرو شوید چی معامله میکنید؟ این سوال دو برادر یکی دادند. عجب رسمی است در این دار غدار. این دار غدار است. این دنیای ما زندگی میکنیم، این دار نامش غدار است، خیانت کننده است، بی وفاست. عجب رسمی است در این دار غدار که صد نااهل با اهلی گرفتار. ندیدم هیچ یک شایسته خوی به دنیا زیسته باشد به عدوبه. نه گل به خار می روید در این باغ، ملالی بلبلان از دغدغه زاغ. بکن صبر از جفای منکر دیل، شود شاید مراد از صبر حاصل. حضرت جنونی ما را علیه نصیحت کردند، گفتند که حضرت هر مشقت و هر بلایی که به سر شما می آید و آینده هم آمدنی است، شما صبر کنید. هنوز این کاروان رفتند دو دو، هنوز این کلب ها دارند او او. اینا او او میکنند، اینها میجکند، لیکن ما دل شکسته نمیشویم، روحیه ما نمیشکند. باور کنیم به خدا قسم تا چند ما قوه میگیریم، خرسند میشیم که امروز بدگوها داریم، بدخواها داریم، حسدخورا داریم. شکر، هزارها شکر که ما به یک درجه رسیدیم که مردم حسد میبرند. بعضی مردم بدخواه بیقرار شده است، خدا را شکر.
امام اعظم صوفی کوفی رحمت الله علیه، مفسر محدث، وقتی در یک معرکه یکی از آدمان حسن بصری یک مسئله را بیدار کردن، ابو حنیفه گفتن حسن بصری در همین مسئله خطا کرده است. اون کس به طرف ابو حنیفه چی گفتن؟ گفتن ای حرامی، تو میدانی. صاحب کتاب میگوید ابو حنیفه چهرش تغییر نیافتن از گپ حرامی، حتی یگان جواب قبیح هم ندادن، بلکه صبر کردند. پیغمبر خدا بعد نماز عصر بود میگوید، بعد نماز عصر موعظه کرد بین صحابه ها. بین موعظه بود که خبر داد، الحال گفت از دروازه کسی داخل می شود که جنت مشتاق اوست. همه نشسته بودن نگاه کردن، در آمد یک آدمی عادی اعرابی بود، نشست نماز خواند و رفت. فردا پیغمبر خدا باز موعظه کردند، باز گفتند الحال جنت مشتاق شخصی است که از زمین دروازه می درآید. باز همون مرد در آمد. باز سیوم روز همین تکرار شد. یکی از صحابه پیغمبر میگوید من هم مشتاق همون مرد شدم. گفتم این چه خاصیت داشته باشد، چه خصلت داشته باشد که پیغمبر 3 روز پیوسته وی را بشارتی به جنت دادند. از پسش رفتم نزد خانش و گفتم ای دوستی خدا، میخواهم همراه تو شب سپری کنم. مرحمت گفت شب با او میگد همراه بودم، نماز زیاد نداشت، صدقات زیاد نداشت، مثل من نماز 5 وقته میخوند و میآمد در خانش خواب میکرد. 3 روز همین حضرت را من پاییدم که عملی ای را بفهمم چه عمل باشد. چیزی یافت نکردم. بعداً مجبور شدم که پرسم چه عمل داری؟ گفت من یک عمل دارم. گفت اولا گفت چرا تا از من پرسان میکنی؟ گفت زیرا پیغمبر خدا 3 روز را بشارتی به جنت دادند. گفت من یک عمل دارم که کسی علم دارد، کسی پول دارد، کسی عزت دارد، من حسد نمیخرم. من حسد نمیخرم که وای علم دارد، وای پول دارد، وای مال دارد، وای ماشین دارد، وای خانه دارد، من پروای ندارم. شاید همین خصلت من خوب باشد و همین خصلت من و فعل من در خدای من خوش آمده باشد و مرا از اهل بهشت گردانده باشد. البته با زم این دشنام ها باز چند حکومت بسیار است. امروزا ما را تا 3 بار حکومت فریاد میکنند و دیگر مذمت ها میکنند. از همه شما خواهش، پدرها و برادرای عزیز، همون کسانی بدگو را وقتی میابین بیار نزد ما رو پرو کنین. با حرمت قرآن کریم ما از همه تهمت خالی هستیم. والله که ما از همه همین تهمت ها خالی هستیم. السلام علیکم داملای شیرین سخن. از شما یک خواهش دارم که هر جا نکاحی که میکنید یا معرکه هایی که میروید درباره کیبانوگی زنها سخن گویید که امروز کلین داریم، آش را پخته نمیتواند، نان پخته نمیتواند. آیا سبب ویران شدن زندگی نمیشود؟ پیش از جواب این، نزدیکی ما 4 روز در دوشنبه بودیم. 4 روز. همین 4 روز در یک روز تا 4 معرکه را ما را می بردن. 4 معرکه. تمام جوانهای دوشنبه، تمام جوانهای دنغره، تمام جوانهای غرم. داملا شما صحبت کنید، ما گوش کنید. تمام آنها وقتی یکی به یکی میگه که همین بچه از کلاب است، باور کن من با افتخاری کلابیم بسیار ترچید میکنم. وقتی میگه کلابی است، باور کنید من قبط گوش میگیرم که نه به خاطر حاجگی، نه به خاطر همین علم کوچک، بلکه به خاطر کلابیم که از کلاب است. این برادرم خیلی سوال لازمی دادن و گفتن که درباره همین زنها، کیبانوگی زنها،
در نکاح و در معرکه ها صحبت کنیم که کلین آوردیم که آش و نان را پخته نمیتونه. در اصل سبب این موجود است، سرچشمش معلوم است. سرچشمه این درد از قرآن و از اسلام دور بودن پدر و مادر و فرزند هاست. امروز پدر و مادر یک ماه فقط متریال، فقط جیل پوستک به همون عروس میخرد. یک ماه کامل بود نمیکند. یک ماه کامل. حاضر باز حساب بگیم ما داده شده است که ماشین های میدانی بلکه همون کانتینر های دراز پر میکنند و به خانه شهر روان میکنند. دختر مجبور میکند برای من یک تلویزور، یک ویدیو دوایکا، خب تمام مثال چیزهای طلایی، کرسلا با تمام قاعده‌اش، همه اینا تامین کن. پدر و مادر مجبور هستند تامین میکنند. لیکن تا امروز نشنیدیم که یگان عروس ما و شما در زیر کش یک قرآن گرفته خانه شوهرش رفته باشد. نشنیدیم، ندیدیم. در یگان قلین تا حال یگان عروس فرمایش یک قرآن نداده است. یک برادر گفت از پشت یک کاسیت یک ارتیست نامش گرفت، از پشت یک کاسیت گفت زن من طلاق دادیم. میگوید فلان کاسیت را در خانه بیار، بعد تمام آواز میماند، بعد جارو با میگیرد خانه میروید. وقتی من قرآن میگذارم قرآن میکشد. اینا تعلیمی مثال دخترهای ما و شما، اینا تعلیمی بچه های ما و شما. پس از کجا و کی بانوگی را یاد میگیرد؟ نمیشود که هم پدر و مادر یک ماهی که بازار به بازار میگردد همان دستی دخترش گیرد نزد دیگ نزد تنور برد نشان دهد. امروز جمعیت پیش رفته است، باز پخت و پز شیرینی ها برآمده است. دخترها باید اینا یاد گیرند. البته سبب ویرانی زندگی می شود. حضرت فاطمه دختر پیغمبر خدا بودند، دوست داشته ترین دخترشان بودند. وقتی که با حضرت علی پیغمبر خدا وارد تزویج کردند، حضرت علی را تسلیمش کردند، فریاد زدند که ابوبکر نزد من فریاد کنید، عمر، عثمان، حضرت اسامه را گوید پیش من بیاید. وقتی آمدند حضرت گفتند که همین جا یک مقدار مال هست، جهاز حضرت فاطمه است، همینه به خانه علی میبریم. گفتند میلش چی بود؟ طاحونتون، یک آسیابی دستی داشت، جو میده میکرد با دستش. دختر پیغمبری خدا فاطمه زهرا، شفاعت کننده کل زنهای امت، یک آسیابی دستی، جلدن مطبوغن، یک جای نماز، وسادتون حشوها لیف، خدا رحمت چون، یک تکسری پختش از لیف بود، یک دانه تکسری، 40 کرته نه، 40 رویمال نه، 10 تن کرپا و کرپچه نه، بلکه یک تکسری لیفش از خرما بود. قرآن، یک قسم قرآن در زیر کشش، کوزن و قسعتن، یک کوزه طهارت داشتن، یک کاسه خراخری. وقتی میگه حضرت فاطمه را برآوردن که چهرهش تشبهش میگه مثل پیغمبر بود. وقتی از خانه برآوردن عروسه، یک رویمال پشمی میگه در بالای سر حضرت پرتافته بودند. صاحب درة الناصحین میگوید به خدا قسم میگوید در تاریخ خواندم که 12 پارگی داشتند. یک رویمالی که بالای فاطمه زهرا پرتافته شد. وای یک کم از بار نبردند، بلکه یک کم از عقل بردند، یک کم از فراست بردند. وای خدا ترسی داشتند. صاحب درة الناصحین میگوید که فاطمه با دستش آسیا و میگردانید،
با زبانش قرآن میخواند، با دلش تفسیر میکرد، با پاهاش گاوره میجنبانید. امروز زنهای امت ببینید، زنهای ما و شما را تماشا کنید، کدام این به زبانش قرآن میخواند؟ کدام این خدمت شوهر کرده میتواند؟ هیچ کدامش. البته سبب ویرانی زندگی تمام فرزندای ما و شما میشود. بخواهیم که فرزندای ما و شما آرام زندگی کنند، دعای خوشتامن و خسر را گیرند، دعای شوهر را گیرند، باید تعلیم دهید در خانه، باید فراست نشان دهید، باید احترام نشان دهید تا که شما در نزد همسایه شرمنده نشوید. درود و رحمت بر تو داملای شیرین سخن. اولا از شما بخشش و به این سوال جواب دهید. در ما مسلمانان یک خصلت است که اگر کمی بیماری سخت شود در دروازه های خود لطه سرخ میبندند که گویا پی میبندند. و میخواهم داملای عزیز به این سوال من جواب پررد دهید. این چه خصلت دارد؟ ما و شما هر روز سوره فاتحه میخوانیم. الحمد لله رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. آیت گوش کنین. ایاک نعبد و ایاک نستعین. ایاک نعبد. مادام این آیت میخوانید تو در نزد خدای خودت چی وعده داده ایستاده ای؟ ایاک نعبد، خدایا فقط تو را بندگی میکنم. و ایاک نستعین، خدایا در همه حالت فقط از تو یاردم طلب میکنم. از لطه طلب نمیکنم، از مزار طلب نمیکنم، از موره چشمی طلب نمیکنم، از خار و از نل طلب نمیکنم. ایاک نستعین، فقط از تو مدد طلب میکنم. تو سوره فاتحه میخوانی، پس تو دروغ میگویی. اینا از اسلام ما نیستند. اینا از اسلام ما و شما نیستند. چی لطه بستند، چی موره چشمی برای خود مرد یا که کودکش میگیرد، چی در مزارها لطه بستند، چی خارها را در نزد دروازه و دکاناتان کشال کردن شرمندگی است. در دکانهای بازار کلان دور میگردی، در بسیاری دکانها نل زدگی و خار زدگی. وای برکت ندارد، وای خار میشد او دکان. خارش که ماندی خار میشه. نل خودش چی قدر داره که بالای دروازش که او قدر میداشت درونی لایه ها استفادهش میکردن. بس است. اینا یک سفسطه هستند. اینا در شما گناهگار میشین کدامت اگر استفاده کنید. هر مشکلاتی که به شما میاد، چی بیماری است، چی مصیبت است، فقط از خدا طلب کنید. خدایا خودت حل کننده هستی، خودت به داد من میرسی، خودت فریاد رس هستی. بجز تو من از هیچ کس طلب ندارم. چرا حضرت ابراهیم در حالت مشکل ترین از جبرائیل ملائک مقرب حتی مدد طلب نکردند؟ گفتن آن ذاتی که تو را روان کرد وای مرا دیده ایستاده است، وای میبیند ابراهیم در کدام احوال است. من به تو هیچ احتیاجم ندارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اول سلام رحمت به تو ای مرد خدا و عالم بزرگ. و این سوال من جواب دهید. اگر نماز بریده شود، نماز را از سر میخوانی و اصلاحش را به ما گویی. یعنی هر یک نمازی که اگر در بین شما یک سهو میکنین، غلط میکنین، در دل خودتان ناخوب میآید، گفتی همون عباره مختصر الاستیناف افضل، و از سر بخوانید. هر نمازی که در داخل شما مثال سهو میکنین، غلط میکنین، مثال همین گاه گاه در شما رخ بیاد، بهتر و خوبترش همین است که نماز از سر خوانید. اینش بهتر است که همه شک شبهه از دل شما دور می شود. و در کدام وقت قضایی خوانده می شود؟ میگویند که در مابین عصر و شام خواندن درست نیست.
و نمازی که شب نیمی شب میخوانی چی نیت میکنی و این نماز کدام نماز است؟ به ما فهمونید با احترام مخلص شما. نماز قضایی را شما میتونید بین عصر شام خوانید. بین عصر شام فقط خواندن تحیه مسجد، خواندن نمازهای نافله مثل شکر وضو و مثل در حق پدر و مادر و دیگر نمازهایی که هستند، اینها را شما خواندن نمیتونید. نماز قضایی را حکمش واجب است. از این خاطر شما میتونید که بین عصر و شام نماز قضاییتون ادا کنید. درباره نماز شب برادرمان سوال کردند. این نماز تهجد است. خوش به حال همون جوان مرد، خوش به حال همون پیرانسالی که ساعتهای 4 شب میخیزد، طهارت میکند، میآید بالای جای نماز می نشیند، از 2 رکعت تا 12 رکعت نماز تهجد است ادا میکند. و بعد او حدیث های قدسی است که خداوند فریاد میزد از کجاست همین بنده ای که از من حاجت طلب کند تا حاجتی او را برآورم. کنی همون خیل بنده. صاحب کتاب میگوید که اگر بنده ها محبتی بر خدا داشته باشند، تمثیل یک مثال میزند که بین همین عاشق و معشوق دایم جای خلوت میکوند. اگر شما مثال با خدای خود عاشق باشین، هر آینه خلوتی شب برای خودتان اختیار کنید. با عاشق خودتان با خدای خودتان راز بگین، صحبت کنین، پیشنهاد کنین، آن پرابلم و آن مشکلاتی که دارین پیش خدا دا پیشنهادش که خدای همین را برآورده کن. کنی بین خدای تو به داد تو نمیرسد. هر چیز، هر گنج سعادت که خدا داد به حافظ، حضرت حافظ میگوید هر گنج سعادت که خدا داد به حافظ، از یمن دعای شب و وردی سحری بود. این حضرت حافظی که امروز نامش در دنیا مشهور است میگوید این از نماز شب و از دعای سحری به این مقصد رسید. یا بنی ایاک و کثرت النوم باللیل فإن کثرت النوم باللیل تدعو الرجل فقیرا یوم القیامة. مادر حضرت سلیمان به سلیمان نصیحت کرده بود است که فرزند من از قسم شب بسیار خواب نکن، زیرا بسیار خواب کردن تو در روز قیامت را یکی از کم بغل ترین های مردم در روز قیامت میگرداند. وقتی اگر تو شبها به خواب بگذرانی خوب است، بسیار بهترین است که کدام جوانی نباشد، کدام موی سفید نباشد، از قسم شب از ساعت 3 میخوانی، از 4 میخوانی، خیستن نماز خوان، نماز تهجد بخوان، انشاءالله در نزد خدا اجر خیلی زیادی میگیری. اینجا آیات ها و حدیث هاش هم زیاد است که فکر میکنم کفایت میکند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. من یکی از مخلصان شما هستم و میخواهم با این سوال من جواب دهید. ما 2 جوره بودیم، روز بین ما جنجال شد، خیلی وقت گذشت. بعد از جنجال من باز پیش او رفتم و او بر من گفت رو دیگر همراه من گپ نزن، میترسم که من یکی از این دنیا قهری روم، این نمازهای خوانده من چی میشود؟ التماس بابای حاجی و این سوال من جواب دید که عیب از طرف او شده است. من نمازهای 5 وقته را با جماعت میخوانم و در پیش شما آمده امر معروف گوش میکنم. مبادا با این قهری بودنم نمازهای خوانده ام همه باطل شوند. یکی از مخلصان دائمی شما هستم. انشاءالله نمازهای شما باطل نمی شود. وقتی شما از قهری بودن خود اینقدر غمگین باشید، از قهری بودن خودت اینقدر بیقرار باشی، انشاءالله در نزد خدا تا اجر میگیری. لیکن هر وقت همون جورایی که میبینی خواب با واسطه یک رفیقت است، خواب با واسطه خودت هست، سلام از وی کنده نکن. السلام علیکم گفته دستش بگیر، با او سلام کن. اگر صحبت کرد میلش، صحبت نکرد آن چیزی که در دل توست در نزد خداوند خودش معلوم است. پیغمبر گفتن الصلح خیر، همه وقت صلح بهتر است، آشتی بهتر است.
کاری کنین، راهاش بیابین که با یکدیگر قهری نباشین، با یکدیگر ملال نباشین. اگر کدامت که اگر تکبری میکنین، سرخم نمیکنین، من پیش وی نمیرم که وی گناهگار است، این صورت در شما از ثواب آن عبادت هاتون محروم میشین. برای خاطر خدا و پیغمبر خدا بار از پیش وی گذر کن، با او یک سلام کن و با او خبر ده که میلش انسان بی غضب نمی شود، انسان بی جنجال نمی شود. کردیم با گذشته صلوات گفتگی، با یک دیگر باز همون سلام تانک بر دوام نگه بداریم، انشاءالله ثواب میگیریم. لیکن وی اگر نخواست، وی گناهگار است، تو گناهگار نیستی. السلام علیکم داملای شیرین سخن، با سوال من جواب گردانید. طبق را لیسیدن آیا ثواب دارد؟ اگر حدیث پیغمبر باشد باز خود می شود. امروز برادرای ما همه حدیث طلب میکنند، همه آیت طلب میکنند. شکر که امروز دلیل میکوبند. دلیل کافتن این نشانه با عقلی و با شعوری شماست که آیا در همین یک کدام مسئله نباشد کنی دلیلش. باور کن شما الحمدلله خیلی پیش رفتین. دیروز من در معرکه این بچه ها نشستیم، یک سخن گفتیم. وقتی من ریشتراشی رفتم دیروز، یک گروه بچه هایی که بگیم سین سال شدن به یک سین سال کلان رسیدن، چنان عقیده ندارن، چنان بی سواد هستن که میگوین که اگر نمی زیر کوی نمکی هست، همین اگر بیره کنی آینه جهانمو در زیر نمی است. باور کن آینه جهانموش چی است؟ من گوش دارم، با او توجه هم نکردم چی میگن آینه جهانموش در کجا باشه. اینو عیب هستند، اینو باید دیگر در معنی ما و شما باید که یک چگونه که خندیدین این باید خنداور باشه. یا گفتن باز همونا گفتن که همین سنگ حضرت امیر جان شرشر بردن، از همو بالای شرشر پرواز کرد اومد با در همین جاش نشست. باور کنین حیرت در میمانی که نخو آدم اینقدر بی سواد باشد، اینقدر نافهم باشد. اینا را باور نکنین. هر روز دوشنبه با یکی میگد، هر روز دوشنبه میگد، شب دوشنبه همین حضرت امیر جان میگد همین خوابگاش میآید. وقتی میآید میگد همین تریزای ما درست میلرزد. با خدا قسم همین را دیروز ما شنیدیم از زبان بچهای با عقل که تریزای ما میجنبه. وقتی حضرت امیر جان میآید مثال خوابگاش تا میدراید. بسیار یک بی سوادی است. انا برای اینا دلیل کافتن در کار کنی دلیلت. اینا دروغ هستند، اینا را باور نکنید. اینا یک مسخره کردن اینمی اسلام ما و شماست، باور کنید. یا را اینا یهودی‌ها در دین ما و شما می‌درارند، نمی حکایای بی معنی را، تا که ما و شما مثال گوش اندازیم. بعضی آدمی با شعور و علم دنیایی داشته باشد میگه که همین اسلام همش نمیتری دروغ است، اسلام همش حکایه است. اینا را دشمن‌های دین میکنند. طبق را لیسیدن پیغمبر خدا گفتند که حضرت جابر روایت میکند امر باللعق الاصابع والصفحه وقال انکم لا تدرون فی ایها برکه. پیغمبر خدا گفتند شما را امر میکنیم اینکه انگشت هاتون بلیسین و طبق را هم، صفحه گفته طبق هم میگن، طبق را هم لیسین، زیرا اینکه شما نمیدانید در کدام مکان طبق برکات هست، شما نمیدانید. در دوام حدیث پیغمبر گفته است که ولا يمسح يده بالمنديل حتى يلعق اصابعه فانه لا يدري في اي طعامه برکه. پیغمبر دستش در همون دستمال نمیشکیده است تا وقتی که اگر دستهاش نمیلیسیده است. از این خاطر لیسیدن طبق، لیسیدن دست شما بسیار برکات دارد، زیرا شما نمیدانید همون برکات طعام در کجای طبق است، در بینش است، در پهلوش است. از این خاطر طعام طبق تازه کنین،
انگشت هاتون لیسین انشاءالله شاید در کدام جایی که وای باشه شما دیراب که کرد. در همین موضوع یک جواب دیگه بر شما میگویم. همه شما آدمای خدا را شکر با عقل هستین، با تمیز هستین، با فراست هستین، لیکن وقتی که در نزد طبق می نشینین هر کدامت پیش از طعام دست هاتون شویید. دست هاتون اگر در همین شرایط ما و شما اگر با صابون شوید با بهترین می شود. شما تصور میکنین همین دستای ما و شما تازه است وقتی با صابون شوید بعد تماشا کنین که آبی همو چخیل است. در چشم این چرک دست نمیتابد. وقتی با صابون میشوین باور که چقدر چرک از دست شما میریزد که شما همون طعام گرم وقتی که همون دست هاتون با آب خنک میشوین با صابون نمیشوین در همون داخل طعام همون چرک شما میرود بعد شما مریض میشین، شما بیمار میشین. در طبق ها نظر کنین طبق چگونه است، در دسترخوان نظر کنین در دسترخوان چگونه است. امروز ما و شما معرکه داریم که $300 در یک ارتیست میاریم لیکن در یک دسترخوان کلان یک دستمال میپرتویم. یک دستمال برای 100 نفر دستش میشه کرد. نمیشود که هم 20 سامانی در هفته هم یک لطه دراز بخر برای هر نفر نه برای 2 نفر اقلا یک لطه جدا کن. او چگونه دست دارد؟ در دستی او چی است؟ دیگر نوابسته ما و شما در همون یک لطه هممون دستمال میشکیم. این از روی آداب هم نیست، از روی طب هم نیست، از روی اسلام هم نیست. در یک خانه دیگر نشستیم طبق آوردن، طبقای همین شیرازدار کدام زمانی وای شکستگی به دست که وای شیراز گرفته است. در اطراف همون شیراز باور کنید اگر کمتر یک آدمی با تمیزتر باشد با همین نوک یک چوب اگر تازه کنی خیلی چرک در اطراف همون جمع شده است. برای با یک زن حلال پاکیزه تازه کار در کار که باید تازه کند. خود اما آهنی که در داخل همون طبق از وای خودش زلال آور است. کجا با مثال در اطراف این قدر چرکی که جمع شده است. سوال ها هم زیاد است. سلام داملای شیرین سخن، ما یکی از مخلصان شما هستیم. سوال ترجمه حضرت یاسین و تبارک را با ما فهمونید. این برادر کسی است که یاسین و تبارک شاید نداند. این از چند آیت عبارت است. برای را ترجمه کردن های ممکن که تا آخر عمر فقط ترجمه کنی. این قدر دراز آیت است. ترجمه آیت تبارک یاسین این خیلی وقت زیاده میگیرد. اگر برای کسی باشد لازم باشد دعوت کند خانهش انشاءالله میریم اونجا با فرجتر بعد تحلیلش میکنیم. برای اینجا در وقت کم است. نیت غسل را پیش از آبازی میگوی یا بعد از آبازی؟ نیت غسل اگر چند مجتهدای ما و شما فقهای ما و شما پیش از غسل گفتند در حالت همون لباس بدر کردن همون نیت غسل میخونید، لیکن این شرط نیست. دانستن و ندانستن نیت غسل این شرط نیست. اگر ندانی هم در غسل 3 فرض است: دهان شستن، بینی آب گرفتن، تمام بدن ترک کردن. همین 3 فرض به جا بیارین نیت ندانینم باکی ندارد. شما تازه هستین، شما از جنابت خالی میشین. در وقت نیت کردن سنت اقتدا کردن به قرآن حمید و مجید میگویی یا که قبله از جهت کعبه کدامش بهتر است؟ نیت کردن میگذارم نماز سنت الله اکبر بس از کفایت میکنه. برای نماز سنت شرط نیست که شما چی عدد چه برین چی حتی سنت ذکر کنید. نیت کردم نماز میخوانم الله اکبر جایز میشد، حتی عباره مختصرم هست. لیکن اگر دلتون قرار نگرفت قرآن حمید و مجید شرط نیست. همون نیت کردم میگذارم 2 رکعت سنت نماز بامداد، روی آوردم به قبله به جهت کعبه، اقتدا کردم به امام حاضر ساده خالصا لله تعالی الله اکبر. اگر همین نارم نگوی الله اکبرم بگوی نماز تو درست میشه. ما سوداگران نماز پیشین عصر و شام را در بازار میخوانیم.
هستن آدمانی که ما رو میگویند که بازار خانه شیطان است، در آنجا نماز خواندن درست نیست. و در آخر از خدای خود خواهانم که علم شما را زیاد گرداند و دولت زیاده گرداند که ما به نزد شما آمده از خدای خود و رسول خود با خبر میشویم. خدا شما را نگه بدارد. در بازار هستین، در کجای نباشین نماز خوانید. اگر نماز خانه شیطان است، در اصل شیطان های زیاد در بازار هستند و اون شیطان ها هم شیطان ها را با وسواس میکنند، شما را نه. همون شیطان هایی که در درون بازار هستند حق مردم میخرند، بی انصاف هستند، دروغ میگویند، انا اونا شیطان هستند. شیطان با اونا کار دارد، با شما کاری ندارد. زیرا همون خود شیطان پیروی همونا هست، اونا پیروی شیطان هستند. هر دینا رفیق هستند. اونا با یکدیگر سر کار دارند. با آدم نمازخوان و با آدم عادل، با آدم راستگو و راست قول اونا کاری ندارند. اونا زورشون هم نمیرسند. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. خداوند عاقبت همه ما و شما را به خیر بگرداند، مراد و مطلوب های ما و شما را حاصل بگرداند و تمام این برادرانی که به ما سوال کردند و سبب نگاه کردن بر کتاب ها شد، خدای عمر دراز و تن صحت نصیب شان بگرداند و شما چی مراد، چی مطلوب، چی مقصودی که در دل دارین خدایا برآورده بگرداند. تا جمعه دیگر خدا شما را در حفظ امانش نگه بدارد. آمین یا رب العالمین. برادرانی که خیر احسانم کردن و در صندوق خیریه هم که امروز بیرون مسجد است که وای هم در همین آبادانی مسجد صرف میکنیم، خدای مهربان در هر یک عددی درهمی که پرتافتن خدایا عمر درازشان دهی. خدایا هر مرادی که دارن مراد مطلوبشان حاصل بگردانی و دولتشان خدایا زیاده بگردانی. آمین یا رب العالمین. و ما یک سفارش هم دادن از طرف حکومت که همه شما میدانین روز یکشنبه روز انتخابات است. انتخابات نمایندگان چی جمهوری و مجلس عالی و چی شهری و چی ولایتی و چی ناحیوی، همه اینها انتخاب می شود و اینم خیلی یک معرکه مهمی هست. اگر چی شاید بعضی شما بگین خیر هیچی گپی ندارد، نه هیچی گپی دارد. بسیار مهم معرکه هست. مهمیش به معنای اینه که همه شما مسئول و وظیفه‌دار هستین که در انتخابات اشتراک کنید. روز 27م پرسان کنین که در کدام موضع ها شما نامنویس میشوین، زیرا این سال دعوتنامه نداره. رفته در همونجا آن شخصی که برای شما باوریناک است، ارزنده هست انتخاب کنید. البته امروز اگرچند مسجدها از سیاست دور هستند، در مسجد باید که سیاست دولت پیش نرود و هیچ ملا هم هیچ مسجد هم حق ندارد که شما را تبلیغ کند که فلان حزب فلان آدم شما اختیار کنید. این حق ما نیست. همه شما الحمدلله امروز آدمای با عقل هستین، با فراست هستین، خودتان سیاه را از سفید جدا کرده میتونید. برای همین